با درود دوباره خدمت شما مخاطبین گرامی، ببخشید که وقفه ایجاد شد. خیلی خوشحالم که در برنامه دیگری در خدمت شما هستم و البته بسیار مفتخر و خوشحالتر از این که این هفته هم در خدمت جناب دکتر ایمان فروتن هستیم با خبرهای داغی که هفته گذشته تا به الان در مورد انتخابات امریکا بوده و حواشی اون اتفاقاتی که میفته و اتفاقا ربط داره به اون دیدگاه دونالد ترامپ. حالا اینو متهممون نکنن به اینکه ما طرفداری از ترامپ میکنیم، نه، اتفاقا من این توضیح میخواستم خدمت شما و کسانی که بعدتر این برنامه رو میبینن این توضیح رو بدم که حداقل خودم و تا جایی که میدونم دکتر ایمان فروتن خودشون هستن میتونن اینو قبول بکنن یا رد بکنن. ما اتفاقا برای این یک جورایی دوست داریم که ترامپ در کاخ سفید باشه، برای اینکه میدونیم که در نهایت میگه که دشمن من دوست منه. حالا ایشون که به هر حال دشمنی با ما نداره و چون دشمنی با رژیم داره، این میتونه خب نقطه اشتراک ما باشه، مایی که میخوایم این رژیم برافکنده بشه، براندازی بشه و ایران آزاد بشه. این بسیار مهمه. پس طرفداری ما یا اینکه خب مایل بودن ما به اینکه اگر ترامپ در کاخ سفید باشه، دلیل عمدهش برای من و فکر میکنم جناب دکتر فروتن و هم فکران ما اینه که ایران رو دوست داریم و میخوایم ایران آزاد بشه. با این توضیح دیگه من بیشتر از این صحبت نکنم. درود میفرستم به شما جناب دکتر ایمان فروتن. درود بر شما جناب کرواسی گرامی، سپاسگزارم که این هفته نیز دعوت کردید در خدمتتون باشم. البته من توضیح بدم، من درسته که همیشه سعی کردم میکنم ایندیپندنت و مستقل باشم. من بارها گفتم من به پرزیدنت کلینتون هر دو بار رای دادم، هم قبل از مونیکا لوینسکی و هم بعد از مونیکا لوینسکی، ولی من واقعا ترامپ رو دوست دارم. من طرفدار ترامپ هستم، هم به خاطر مسائل کاری که برای ایران کرد. 47 سال ایران نرفتم و هر کاری که در 20 و چند سال گذشته برای آزادی ایران کردم برای ایران و ایرانی بوده در وهله اول. ولی من چون شهروند آمریکایی هستم، 47 سال ایران نرفتم و سیتیزن آمریکا هستم و بنا به باورهایی که دارم که گلوبالیستا دارن چه کار میکنن در دنیا که تاثیرش به ایران هم رسیده و اگه بدتر نشه ببینیم حالا چه میشه تا وقتی بایدن اینا هستن. نه تنها باورم این است که ترامپ اگر در کاخ سفید بیاد در نهایت به ایران بهتر از بایدن خواهد بود، با وجودی که اولویت ترامپ آمریکا خواهد بود و مسائل آمریکا نه لزوما ایرانی، ولی دیدیم چه کار کرد قبلا و بعدا هم خواهد کرد. ولی من فکر می‌کنم اگر ترامپ نیاد واقعا دموکراسی در آمریکا و به دنبالش دنیا خیلی خیلی خراب خواهد بود. امروز بسیاری چیزا راجعش میتونیم صحبت کنیم، از جمله تمام دروغایی که آقای زاکربرگ و فیسبوک تازه 4 سال الان بعدش اومدن میگن بله ما این کارو کردیم و در نهایت اومدن و انتخابات 2020 رو باعث شدن که خیلی توش اینترونشن کردن و دخالت کردن. پس من ایمان فروتن 100% طرفدار ترامپ هستم. نه تنها اون و باورم بر این هستش که در طول زندگی من پرزیدنتی مثل ترامپ نداشتیم. یعنی به این قدر، یعنی وقتی نگاه بکنیم چه کار کرده این پرزیدنت نسبت به بقیه برای مردم آمریکا و در نهایت دنیا نسبت به تمام پرزیدنت‌های قبلی، چه بایدن بوده، چه اوباما و بایدن و حتی بوش و غیره، من فکر کنم مثلا ترامپ یه چیز دیگه است و برای همین هم میخوام بکشنش و نمیخوام بیاد تو کاخ سفید، وگرنه مثل بقیه مثل مکین و رامنی و اینا بهش حمله میکردن و بعد در نهایت دموکرات شد میبرد. بله، با این توضیح مقدمه‌ای که دادم و در ادامه صحبت‌های شما و در تایید صحبت شما، در واقع نقش اصلی و بار اصلی سقوط رژیم بر دوش ما ملت ایران هستش که 45 سال این مبارزه ادامه داشته با تمام رئیس جمهورایی که اومدن و رفتن تو امریکا، از کلینتون، از اوباما، باراک حسین اوبامایی که نامه فدایت شوام و عاشقانه برای خامنه‌ای نوشت و در واقع یک جورایی خون ندا آقا سلطان، زنده یاد ندا آقا سلطان رو پایمال کرد با وجود شعارهایی که میدادن در دفاع از دموکراسی و آزادی. ولی به هر حال همونطور که شما فرمودید ترامپ یک سر و گردن از همه. من یادمه که مثلا یه زمانی جورج دبلیو بوش پسر خیلی میگفتن که یک رئیس جمهوری که قبلتر اون نبوده، مثل این نداشتیم، ولی ترامپ حتی از ریگان فکر میکنم اگر موافق باشید یک سر و گردن بالاتره و اتفاقا این
اینکه بکگراند سیاسی نداره و حرفاش رو میزنه با وجود همه خطراتی که ممکنه داشته باشه و میبینیم که ترور و تخریب شخصیت و دادگاهی شدن و همه اینها رو هم تبعاتش هست، ولی وایستاده و حرفش رو میزنه. به عنوان پرسش اول از خدمت شما میخواستم در مورد مناظره، اول با مناظره شروع بکنیم. آیا تکلیف مناظره با کاملا هریس مشخص شد یا چی شد بالاخره؟ اینا موضوع بله، این دو سه بار عقب و جلو رفت. اگر یادتون باشه از قبل قرار بود که 10 سپتامبر در ABC، کانال ABC، بایدن با ترامپ با هم یه مناظره داشته باشن. قبلش هم که یکی داشتن که ترامپ ناکاوتش کرد با یه مش زد و بایدن افتاد اصلا رفت از زندگی سیاسی بیرون. و قراراش هم تمام قوانینش هم بایدن دیکته کرده بود. باید وایسیم و میکروفونا بسته باشه، وقتی اون یکی حرف میزنه هیچ کس هم با خودش کاغذ نیاره و بعد بیننده تو استودیو هم اصلا تماشاچی نباشه و ترامپ هم بلوف اونا رو خون گفت باشه و بعد رفتیم چیکار کرد. بعد که خانم هریس شد، خانم هریس که من همون قوانین قبلی رو قبول دارم برای این 10 سپتامبر، تا اینکه ظاهرا اینا هفته پیش رفتن تمرین کردن با خانم هریس ببینن یعنی داره تمرین میکنه برای مناظره، دیدن خیلی خراب کرده، اومدن یا به خاطر اون یا به خاطر اینکه روز دوشنبه چون سومین سالگرد خروج از افغانستان بود که بایدن با اون بدبختی اومد بیرون، این هم 13 تا سرباز آمریکایی کشته شدن، کلی مردم زخمی شدن و غیره، یا به اون دلیل یا به دلیل دیگه روز دوشنبه یهو یعنی 2 روز پیش اومدن و کمپین خانم کامالا هریس گفتن نه ما به جای وایسی میخوایم بشینیم، خانم هریس میخواد بشینه، 2 کاغذ هم میخواد بیاره که نوتاشو بنویسه داشته باشه که من نظرم اینه که میخواد تقلب هم بکنه چون چیزی بلد نیست. سومی هم گفتش که میکروفون هم باید باز باشه که به نظر من چون نه سواد داره نه آگاهی داره خانم هریس نه هیچی میدونه، احتمالاً تنها کاری که میتونه بکنه که میکروفونا باز باشه، یهو وسط صحبت‌های ترامپ یا ترامپ چیزی میگه آقا ساکت تو خجالت نمی‌کشی مثلا به من یک زن سیاه‌پوست رئیس جمهور میخوام بشم حمله می‌کنی، که بعد اون یه تیکه 10 ثانیه رو بدم به این فیک نیوزا، اینا هم شروع کنم پخش کردن و بگن خانم کامالا هریس اصلا برد. ولی در نهایت دیروز من شنیدم که ترامپ یعنی اومده بود توی تروت سوشال گفته بود که ما کمپینمون با کمپین هریس دیگه تموم شده، قرار شده با همون قرارداد با بایدن بیستیم، میکروفونا رو ببندیم و کاغذ ماغذ هم با خودمون نیاریم. اون طرف هریس میگه 2 تا اولش درسته ولی میکروفون هنوز تصمیم نگرفتیم بازو بسته باشه، ولی ترامپ ظاهرا میخواد که میکروفون هم بسته باشه برای اینکه همونطوری خدمت من عرض کردم اینا چون چیز دیگه ندارن ممکنه سوء استفاده بکنن. البته یه نکته دیگه هم هست که جالب خواهد بود، فردا روز پنجشنبه برای اولین بار بعد از 40 روز بعد از اینکه خانم هریس بالاخره شد نامزد ریاست جمهوری، قبول کرده انقدر که رسانه‌ها بهش فشار آوردن، فردا یک مصاحبه داره میکنه با CNN با همون خانم دینا بش که با بایدن و ترامپ یکی خانم بود که مصاحبه کرده بود، ولی هم نامزد وایس پرزیدنت چه داره بغلش میشونه آقای تیم نوار بهداشتی پلوش خواهد نشست تو این مناظره، و دومیش اینه که از قبل باید ضبط بشه، یعنی احتمالا اگه خراب بکنن باید ادیت بکنن. حالا ببینیم این خانم بش چه کار خواهد کرد فردا. این اولین امتحان خانم هریس خواهد بود در یک مصاحبه برای اولین بار. بله، هفته گذشته خیلی تاکید داشتید روی اینکه خب کندی در واقع میخواد که بپیونده به کمپین ترامپ یا نه. اگر بپیونده شما نظرتون این بود که خیلی به نفع ترامپ خواهد بود. پیوست همونطور پیشبینی شما بود روز جمعه بود اگر اشتباه نکنم این رو اعلام کرد و اتفاقا خیلی فراتر هم رفتن. ترامپ گفت که یک جایگاهی براش در دولت هم خواهد داشت. کندی بفرمایید اگر خبر تازه‌ای در این مورد هست و اهمیتش رو چقدر میبینید شما؟ خیلی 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 مهمه. قبل از اینکه 2 تا عکس نشون بدم ببینید کندیه یعنی ستون اصلی حزب دموکرات در 60-70 سال گذشته. پدرش رو کشتن، عموش که پرزیدنت بود سوء قصد بهش کردن کشتن و این اومد و
به دموکرات شروع کرد. بایدن اینا ترسیدن، از همون روز اول گفتن این حق نداره بیاد تو، برای اینکه میومد از همون روز اول خراب میشد. اصلا اجازه ندارن تو مناظره بیاد، اصلا مناظره نگذاشتن حزب دموکرات. و این، حالا من کتابش هم یادم رفت بیارم، این آقای کندی تخصصش و تمام کاری که در این سالهای مختلف کرده به خاطر علاقه‌ای که داره تمیز کردن هوا و آب هست و مسائل پزشکی و به خصوص برای بچه‌ها و سلامتی مردم این حرفا. حالا این که اومد و صحبت کرد، چند تا اتفاق بزرگ افتاد. روز جمعه با 1 ساعت صحبت قبل از اینکه بیاد پلو ترامپ، تمام 4 روز کنوانسیون دموکرات‌ها رو ریخت تو صندوق‌ها. یعنی اینا 4 روز بهبه و چهچه کردن و اوباما و فلان و اومدن صحبت کردن. لازم نمیدونم میدونید، یعنی هم اول که تمام تجهیزاتش در اومده، اسنادش این دموکرات‌ها تبلیغ کردن برای هنرپیشه‌های غیر صنفی، نان یونیون، پول بدن بلیط و هواپیما و هتل بیان توی دی ان سی بشینن اینجا شروع کنن این اینفلوئنسرها آقا ببین دی ان سی چقدر قشنگ و این حرفا. این یک تمام اومده و کلی از این هنرپیشه‌ها اومدن گفتن بله ما باید ان دی ام ساین کردیم، به کسی چیزی نگیم اونجا. دومی که سالنشون خالی بوده، شروع کردن شایعه انداختی که بیانسه قراره بیاد اون شب اونجا بخونه. سالن کلی از اون شهر پر میکنم در شیکاگو به هوای بیانسه خواننده، اونم دروغ بود و نیامد. ولی کاری که کندی کرد این اومد، اینو الان با عزتون صفحه‌ام اگه نشون بدم فکر کنم این جالب باشه. اجازه بدید من برم صفحه اول این که براتون تهیه کردم در رابطه با کندی. ببینید ترامپ میگه ماگا Make America Great Again. فوری کندی اومد و ماها درست کرد Make America Healthy Again. برای اینکه میگه در آمریکا زمانی که پدرش و پدر عموش اینا بودن، تعداد کسایی که بچه‌هایی که توی آمریکا دیابتیس داشتن 6% بود، الان 60%. اونایی که چاق هستن در آمریکا اصلا اون موقع مسخره میکردن، الان 70%. و همه اینا رو به خاطر بدی خاک و نمیدونم هوا و مواد شیمیایی که توی زمین میریزن برای کشاورزی میدونه. این آقا هست که خیلی معروفه و این اومد گفت با این صحبتش جان اف کندی تمام 4 روز دی ان سی رو داغون کرد. و اصلا ببینید چه خبره. اون سالونی هم که بعد آقای کندی سوار ماشین شد 20 دقیقه نیم ساعت رانندگی کرد در پلو ترامپ، ببین تو چه سالونی معرفی شد. نمیدونید دیدین یا نه؟ خود کندی هم باورش نمیشد که این همه آدم توی اریزونا کندی میکردن. و همونجوری شما گفتید که ترامپ قول داد که 2 تا کارو سریع انجام بده که با کمک کندی. یکی یک کمیسیون مخصوص در رابطه با تمام سوء قصد پرزیدنت ها از کندی و خودش که گفت تمام اسناد سوء قصد جان اف کندی رو من دیگه میذارم بیاد بیرون، 1000 صفحه‌شو هنوز مونده CIA نده بیرون. و دومیش هم گفت بهترین دانشمندا رو انتخاب میکنم، یعنی میذارم که کمک آقای کندی بکنن که وضع سلامت آمریکا رو درست کنه. جمعه که اینو گفت، شنبهش بایدن اومدن و سیکرت سرویس محافظت آقای کندی رو ازش گرفتن، گفتن خب تو دیگه پرزیدنتی نیستی، لازم نداری. پس الان بعید نیست که ایشون هم خدای نکرده بهش سوء قصد بشه. اتفاق بزرگ دیگری که هفته افتاد تو خیلی از اینا ممکنه شلوغی کسی ندیدن اینه که یک دادگاه آمریکایی قاضی فدرال بعد از چند سال اومد به RFK جونیور گفت شما میتونید برید ادمنستریشن بایدن هریس رو سو کنید برای اینکه اینا مخصوصا و عمدن سانسور کردن شما رو وقتی که در رابطه با این مسائل بهداشت و کووید و واکسن رو صحبت میکردید. یه نان پروفیت داره آقای کندی، اینا نذاشتن، جلوشو گرفتن، سانسور کردن و کندی هم الان میتونه بره سو بکنه. این دست چپی هم یادتون باشه این آقای کریس کوموس که مجری برنامه CNN بود که اینقدر برزده ترامپ بود و این حرفا، بیرونش کرد CNN، انداختنش بیرون. حالا که بیرونش کردن این شروع شده اینم ترامپی و میره مصاحبه میکنه، ترامپی نباشه مصاحبه میکنه بر علیه دموکرات‌ها و با نامزد معاون رئیس جمهوری کندی هم باهاش صحبت. پس در نهایت بودن کندی من فکر کنم چند تا یه جنبندی هم میکنم خیلی مهمه. چرا در ایالاتی که آقای کندی بودن، کندی معمولا بین 2 تا 5% نسبت به ایالت پشتیبان داشته توی نظرخواهی ها. توی اون 5-6 تا ایالتی که خیلی مهم هستن مثل پنسیلوانیا و میشیگان و نوادا و آریزونا و این حرفا،
آرای طرفدار کندی بین 10,000 تا 60,000 هستن. آقای ترامپ تو تمام این ایالتایی که اسپردم سال 2020 که به دروغ کلک زدم و تقلب کردم، به نظر من 100% نه 99%، با 12,000 تا 13,000 تا 14,000 تا رأی باخت. بنابراین کاری که کندی کرد اومد از 13 تا ایالت آمریکا که دموکرات‌ها با جمهوری‌خواه نزدیک هستن، هاریس و ترامپ، اومد اسمشو از کاغذ رأیگیری آورد بیرون، اون 13 تا، و طرفدارش گفت به من اینجا رأی ندید، اسمم رو کاغذ نخواهد بود، من پیشنهاد میکنم به ترامپ رأی بدید. اون 33 تا ایالت دیگری که اسمش بود نگه میدارم، چون اونا یا آبی یا دموکراتن یا جمهوری خواهن، فرقی نمیکنه من باشم نباشم. به طرفدارش گفت اون ایالت رو میخوایم به من رأی بدید، در این 13 تا اسمشو کشید بیرون که تمام آراش بره به طرف آقای ترامپ. یک خانم دیگه هم اگر اشتباه نکنم، نمیدونم چه مقامی داشت در حزب دموکرات، اون هم وارد کمپ در واقع ترامپ شد و اون هم خیلی سر و صدا کرد. نمیدونم چه سمتی داشت در حزب دموکرات. اگر در این زمینه هم اطلاعاتی دارید خوشحال میشم که بفرمایید. 100%. خانمی که بهش اشاره میکنین که عکسش رو احتمالاً برداشتم و اینجا بهتون شیر بکنم نشون بدین، خانم کامالا هریس هستن. فکر کنم منظورتون ایشون هستن. اگه من زوم رو پیدا بکنم و صفحه‌مو یه بار دیگه با شما شیر بکنم، احتمالاً این خانم منظورتونه. فرمودید کامالا هریس نه، تولسی گابرد، اشتباه کردم، تولسی گابرد، ببخشید. بله. پس ترامپ دو تا بزرگترین دموکرات ها، کندی این ورش، در تولسی گابرد، ایشون وکیل کنگره آمریکا بود، دموکرات بود 2 سال یا 4 سال، در نشنال گارد هنوز هم هست، یعنی سرباز میره سالی چند ماه چند هفته کار میکنه و مثل اینکه خارج از کشورم افغانستان عراق نمیدونم رفته نه، ولی تو آمریکا دفنلی هست. این اومد خودش نامزد حزب دموکرات کرد 4 سال پیش که بره جلو بایدن و کامالا هریس و این حرفا، و اونجا بود که این خانم گابرد مشهور شد برای اینکه با 1.5 دقیقه پاسخ به کامالا هریس، خانم کامالا هریس رو شست و رفت و انداخت تو سبز آشغال جلوی تمام مردم آمریکا، که از اون موقع قهرمان شد. تا اونجوری شد خانم کلینتون اون موقع از دور اومد گفت این تولسی گابرد با وجودی که سرباز وکیل بوده و غیره، این مأمور مزدور روسیه است. کلینتون زنه به این خانم گفت این مال روسیه است، این داره خره از حزب دموکرات چند ماه پیش پارسال اومد بیرون، مستقل، نه جمهوری خواه نه این، ولی همیشه حرف راست و درست میزنه، میگه بعد مردم راحت باشن، برای مردم کار میکنه. و در نهایت 2 هفته پیش آقای ترامپ ایشون استخدام کردن که بیاد باش تمرین مناظره بکنه. گفت چه کسی بهتر از این خانمه که من یاد بده جلوی خانم هریس چگونه در بیام. جناب فروتن، در انتخابات 2020 خب به هر حال بخشی از مردم امریکا طرفدار ترامپ بودن. حالا صحبت‌های هم بود در مورد تقلب و این حرفا، ولی اون روزگار 2020 متفاوت بود با امروز. هم در امریکا هم در جهان همه دیدیم که مردم دنیا دیدن که به هر حال نقش امریکا چقدر نقش مهمیه و رئیس جمهوری که در کاخ سفید هست چقدر میتونه تأثیر بگذاره بر روی اتفاقاتی که در دنیا میفته، در زندگی روزمره مردم. در اروپا پس از جنگ روسیه و اوکراین، مردم در اروپا فهمیدن که گرونی چیه، تورم چیه، در مثلا هلند، در آلمان، در صورتی که در 10 سال مثلا شما یک اقلام و کالاهایی رو میدیدید که گرونی اگر گرونم بشه به اون صورتی نیست که به شما فشاری بیاد. در همون ظرف چند ماه اولیه جنگ روسیه و اوکراین این یهو مثلا قیمت یک روغنی از مثلا 1 یورو 25 سنت یا 50 سنت رسید به 3 یورو 4 یورو. حالا بخشش هم کرونا بود بخشش، ولی به هر حال پس از این جنگ بود و این جنگ رو فکر نمی‌کنم کسی با من مخالفت داشته باشه که اگر ترامپ می بود همونطور که خودش میگفت یا میگه این اتفاق نمیافتاد، این جنگ صورت نمیگرفت. این یارگیری ترامپ و این تفاوت رو شما چگونه میبینید بین 2020 که ترامپ همون ترامپه، امروز هم همون ترامپه با همون صحبت‌ها، ولی صحبتاش امروز یک گوش بیشتری برای شنوایی داره، مردم میفهمن این رو که ترامپ چه در واقع نقش مهمی خواهد داشت اگر به کاخ سفید وارد بشه. بفرمایید.
100% شما درست میگه جناب کرباسی. ببینید 6 سال از نظر من طول کشید مردم آمریکا و دنیا بفهمن چه بلایی و چه کلایی سرشون داره میره طریق گلوبالیستا و اخیراً از طریق حزب دموکرات آمریکا، اونایی که کنترلش میکنن، و گلوبالیستا. 6 سال طول کشید. چرا 6 سال؟ 2016 که ترامپ قرار نبود ببره، اونجا هم اینا کلکاشون همیشه آماده بود دیگه، قرار بود خانم کلینتون ببره. $1,000,000 هم $800,000 پول داده بود برای آتش‌بازی روی رودخانه هاتسون نیویورک آماده باشن اون شب که برد آتش‌بازی رو از این کارا بکنن، تا اینکه یهو از دستشون در رفت. اینقدر مردم رأی دادن برای ترامپ دیگه اصلا نمی‌تونن چیکار بکنن، مجبور شد همون شب نیمه شب بیاد بگه من باختم و به دست ترامپ. از 2016 اینا شروع کردن برنامه‌های حسابی ریختن برای تقلبات 2020 که بازم میگم به نظر من ایمان فروتن که مسئولیتش میگیرم، نه این رسانه و جای دیگه، اسنادش هم دارم، یه بالاخره یه روز در میاد توی اینستاگرام هم گفتم، اینا اومدن و تقلب کردن. حالا که تقلب کردن، اون تقلب ها و بعدش هم پرونده هایی که یکی بعد از یکی رو اومد، چون کنگره آمریکا بالاخره اومد دست جمهوری خواه و این پرونده رو آوردن، دیدن چقدر این دموکرات‌ها و گلوبالیست‌ها دروغ گفتن به دنیا و آمریکا. چیزی که شما بهش اشاره کردید که اونم دروغ بود، قبلا شاید اشاره کردم، همین جنگ اوکراین بود. جنگ اوکراین رو به نظر مانیفورتن گلوبالیستا میخواستن و هنوزم میخوان، چون اونجوری هستش که حالا تأسیس‌ها رو بگذاریم که CIA توی اوکراین لابراتوار چیز داره، یعنی حالا اینا که CIA نیست، 22 تا لابراتوار شیمیایی بیوشیمی در اوکراین هست که خود وزارت امور خارجه آقای بایدن گفته که ما خبر نداشتیم و خیلی چیزای دیگه که حالا ما میدونیم زلنسکی رو چگونه آوردن، کودتایی که آمریکا کرد و CIA زلنسکی رو آوردن سر کار. اینا رو هم بگذاریم، لازم باشه روزی خدمتتون میگم. ولی از همه مهمتر اینه که در آپریل 2022، 2 سال پیش، آقای زلنسکی یا نمایندهش رفتن با روسیه دست دادن، قرارداد امضا کردن، صلح، دیگه با هم جنگ نکنیم. 2 سال پیش، یعنی مثلا شاید 40-50 هزار نفر خدا مرده بودن تو جنگ، شاید هم کمتر. امضا کردن که زلنسکی قول بده ما تو ناتو نمیریم. آقای بوتن هم گفت حالا هرچی ما اومدیم تو کرایمری یا جای دیگر میدیم خدمتتون برمیگردیم. بایدن بوریس جانسون انگلیس رو که قبلا نخست وزیر بود میفرسته اونجا، میگه به زلنسکی رو بیخود کرده، امضا رو پس بگیره، باید جنگ بکنیم، اینجوری. بعد زلنسکی اینا میزنن زیرش، قرارداد عوض میشه. هفته بعدش بایدن میاد، یادتون باشه توی سخنرانی دهنش در رفت اینا گفت ما اصلا هدفمون اینه که تغییر رژیم در روسیه بذاریم. و الان 2 ساله که چند صد هزار نفر در اوکراین مردن. اون موقع بایدن میگه ما که این کارو بکنیم نمیدونم جلوی نفت فروختن به روسیه رو میگیریم و ما اقتصادمون میره بالا و اقتصادش رو بدبخت میکنیم. دقیقاً برعکس شد. اقتصاد روسیه بهتر شد، قیمت روبل رفت بالاتر، دلار اومد پایین و این خرجای دیگر هم که دموکرات‌ها علاوه بر 200 میلیارد دلار که مثلا تا الان به اوکراین دادن، این همه 2-3 تریلیون دلار هم اومدن خرجای الکی برای نمیدونم هوا و زمین اینا کردن که به دوستای خودشون بدن و اون باعث تورم در آمریکا شده و همچنین تورمی که در اروپا هست و قیمت‌ها رفته بالا. جناب فروتن، برنامه ما زنده داره پخش میشه، به همین خاطر بینندگانی که الان دارن این برنامه رو میبینن به شما اولا که درود میفرستن، سپاسگزاری میکنن از شما. یکی از این مخاطبین یک پرسشی داره که حالا من ازتون پرسیدم در هفته‌های گذشته ولی بازم میپرسم چون پرسش این عزیز هموطن هستش، این که نوشتن که اگر احیانا ترامپ رئیس جمهور نشه آیا احتمال جنگ داخلی در امریکا هست با وجود این طرفداری گسترده‌ای که از ترامپ میشه؟ من فکر میکنم که چه ترامپ بشه چه ترامپ نشه، این دموکرات‌ها یه برنامه‌ای دارن. حتی عکسش هم داشتم، حالا زیر تخت نمیگیرم، وزیر امور خارجه آمریکا همین چند روز پیش اومد از الان برنامه‌اشو گفت برای 25 ژانویه 2025. گفت اگه 2025 یه نفر کسی بیاد و نذاره که جلوی انتقال صلح‌آمیز قدرت، یعنی از این رئیس جمهور به چیزو بکنه، باباشونو در میاریم، مثل همین 1000 نفری که انداختیم تو زندان و اونم چندین سال بهشون ده همه زندان دادن. اینجوری خواهد شده. اینجوری یه نماینده وکیلم از قبل که از همین ببخشید احمقایی است که تو کمیسیون جنرال 6 فود دموکرات و آقای راسکین اینا بگذاریم، اونم همین رو گفت. پس اینا 2 تا برنامه دارن. اگه ترامپ بشه
اینها قراره که بیان بنا به صحبت اون کانگرسمنه قانون اصل 14 قانون اساسی آمریکا رو بیارن توی مجلس، یه جوری حالا سعی بکنن که اونو قانون بکنن که اصل 14 که آقای ترامپ چون در این رزورکشن چیز مسلحانه، شورش مسلحانه دست داشته، اصلا نمیتونه پرزیدنت بشه و بکشنش بیرون. اون باعث به نظر من خواهد شد آمریکا عجیب شلوغ بشه. تازه تمام اینا ربط داره به استاک مارکت و اینا. الان همین امروز آقای پارانتز تو پارانتز میشه، این آقای بافت که میلیاردر و بهترین سرمایه گذار دنیا هست، همینجوری داره سهامش رو میفروشه. همین امروز 900 میلیون بیلیون چقدر رو فروخت. حتی اپل بانک آف امریکا همه رو سهامش رو فروخت، همه رو نقد نگه داشته، برای اینکه دارن میگن که خبرایی خواهد شد. من ایمان فروتن فکر میکنم که احتمال زیاد خواهد بود، ولی بایدن اینا چون تا وقتی سر قدرت هستن منتظرن که مردم بیان و بگن بیاش بفهم اینا با تفنگ اینا اومدن تو خیابون رو جنری 6 بکنن. امیدوارم اینجوری نشه، ولی واقعا مردم آمریکا به اینجاشون رسیده، چه دموکرات چه جمهوری ها به اینجاشون رسیده. باید صبر و شکیبایی داشته باشیم و امیدوار باشیم نشه، ولی احتمال زیاد خیلی ناراحت هستن مردم آمریکا، بسیار بسیار ناراحت هستن از این بلایی که سرشون گلوبالیست‌ها از طریق دموکرات‌ها دارن در میارن. بازداشت مدیر تلگرام در فرانسه و حواشی اون در واقع صحبت‌ها و پیام‌های ایلان ماسک رو چگونه ارزیابی می‌کنید؟ الان پس اینا رو برم چند تا عکس خدمتتون نشون بدم. به این من در وقت جهانگرایان گذاشتم که مسلماً می‌بینید که کشور فرانسه اومده بنیانگذار و CEO مدیر عامل تلگرامو دستگیر کرده، میخوان 20 سال بهش زندان بدن. 20 سال. کجا؟ فرانسه که بارها به شما گفتم این مکرون از بچهای اول گلوبالیست هست، مثل ترودو کانادا و خیلی کسای دیگه. حالا چی شده؟ این آقای فعال که مثل روسی این حرفا بود، سالها دیگه روسی نیست، این 2 تا شهروندی داره، 2 تا سیتیزنشیپ داره، یکی مال دبی یکی مال فرانسه. با هواپیمای خصوصیش میلیاردر پیروزا میره توی پاریس یا حالا یه فرودگاه فرانسه، همچی که میشینه میبرن دستگیر میکنن. جرمش چیه؟ شما به اندازه کافی سانسورشی نذاشتید توی تلگرام که حرف مردم رو سانسور بکنن. بنابراین و چون کلی اونجا اومدن نمیدونم عکس مواد مخدر و سلاح فروختن و اسلحه و این حرفا هست، شما مسئولی 20 سال بعد بری زندان. پس این کار اول است. گلوبالیست‌ها دارن با این فشار میکنن. این به نظر من آقای بایدن ایلان ماسک هم جایی نباید بره. چون اگه ایلان ماسک هم بره با هواپیمای خودش فرانسه یا اروپا یا انگلیس، اونم ممکنه بگیرن. حالا راجع به گلوبالیستا چه اشاره کردین گفتیم به حواشی، من اینم بدونم. این معاون رئیس جمهور نامزد خانم هاریسه، این آقای پسر جورج سوروسه. این خانم هما عابدینه، یادتون باشه این که این نامزد پسر سوروسه. این 30 سال گذشته ترین فرد و منشی دست اول خانم هیلاری کلینتون بوده. تمام ایمیل های دروغی، تمام دزدیایی که کلینتون کرد این میدونه. البته تو پارانتز این همون است که شوهرش هم یه نماینده کنگره از نیویورک بود، بعد یکم دیوانه و خول این حرفا بود. عذر میخوام تو تلفن با دختره زیر 18 سال حالتش رو نشون میداد و عکس رو از مجبور شد از کنگره استعفا بده، انداختنش زندان. بگذاریم پارانتز بسته. پس شما به من بگید آقا این سوروس نمیاد باباش بهش بگه آقا رفتی با این یه حرفی بزنی، حالا عکس رو انداختم ما بدونن که این کجا بوده در حاشیه کنوانسیون دموکرات‌ها. این با کلینتون، این با سوروس، اینم با هریس. همون بقیه‌شو درست کن ما ببینیم کجا هست. این باز اگه اجازه بدی من ادامه بدم در رابطه گلوبالیستا و این اتفاقی که دیروز افتاد که باز من دارم فکر میکنم بهانش و دلیلش چیه. بزرگترین خبر، بمب خبری دنیاست. آقای زاکربرگ به خاطر فشاری که کنگره آمریکا و کمیسیونی که زیر کانگرسمن کومر داره 1.5 سال با اینا صحبت میکنن، اومد مجبور شد نامه بده به کنگره بگه بله ما در زمان انتخابات 2020 بایدن و کامالا هریس و کاخ سفید انقدر به فیسبوک فشار گذاشتن، فشار آوردن و گفتن حساب اینو ببند، حساب اونو ببند، این حرفو نذار بذارن. حتی جوک و کارتون هم که میذاشتن حساب مردم میبستن. که شاید شما اطلاع داشته باشید همون موقع بابیلون بی که یک چیز کمدی مثل
توفیق ایران، حتی اونم بستن توی توییتر و این حرفا، که بعد ایلان ماسک اصلا به خاطر اون رفت توییتر رو خرید که اومدن مثلا توفیق آمریکا رو بستن. حالا پس این اومده، ببینید مارک CEO زاکربرگ متا admits he was part of the Biden-Harris censorship scheme، یعنی اومده میگه آقا ما رو سانسور کردن و این از این بزرگتر نمیشه. چیا رو سانسور کردن؟ یک، مسئله تمام کووید و واکسن رو اومدیم گفتیم اینجوری ممکنه بکشه فلان، سانسور کردن. دو، یادتونه 3 هفته قبل از انتخابات لپتاپ آقای هانتر بایدن پسر بایدن در اومد و این همه توش بود 10% پولایی که از خارج می اومد میرفت جیب خود بایدن و تمام این حرفا. از حالا چون من توییتر فایلز رو خوندم، شاید بسیاری از مخاطبانش نخوندن، من 3 هفته 4 هفته تمام توییتر فایلز که در اومده بود خوندم. اینقدر آوردن فشار آوردن به توییتر و امثال فیسبوک و اینستاگرام این حرفا که آی توییتر آی فیسبوک یاد مواظب باشین، هفته دیگه مثل این که قراره یه سری اطلاعات غلط از روسیه بیاد در رابطه با پسر بایدن، حواستون باشه. اینا هم که در اومد فیسبوک اینا گفتن پس همونه، گفتن این کامپیوتر غلطه، در صورتی که بعدها که از مردم دموکرات‌ها پرسیدن شما که به بایدن رأی دادید اگه میدونستید این تقلب میکرده با پسرش رشوه میگرفت هنوزم رأی میدادید، 13% گفتن نه ما به بایدن رأی نمیدادیم، در صورتی که بایدن با 2-3 پوینت بیشتر نبرد. شما اشاره کردید دنیا داره چی میشه، گلوبالیستا، انگلیس همینجوری میدونین داره شهروندانش رو دستگیر میکنه میندازه زندان. هفته پیش 5000 تا آدم جنایتکار آوردن از زندان بیرون که 5000 تا انگلیسی‌ها رو که میگن آقا ما نمیخوایم پناهنده بیاد تو کشورمون، اینا رو دارن میندازن زندان. فرانسه هم که اومد فاوندر بنیانگذار تلگرام رو چیز کرد. ایرلند میگه شما کارتون نمیتونید سیاسی بر علیه کسی بذارید، مین باشه، یعنی مثلا بگید مسلمان‌ها چرا چارقد سرشه، این حرفا. اینا هم چون بده ممکن ناراحت بشن، ایرلند هم داره اون کارو میکنه. برزیل مجبور کرد که اکس اصلا دفترشو ببنده بیاد بیرون توییتر. هفته پیش خدمتتون گفتم اینا هر کشوری که به شما میگم بالا سرشو نخشو گلوبالیستا دارن میکشن. استرالیا هم داره همین کارو میکنه. استرالیا هم که خیلی بدتر از اینا شده، اونم با اکس اصلا میگه داره سانسور میکنه. و ایو اگه یادتون باشه 2 هفته پیش که میخواست با ترامپ مصاحبه بکنه آقای ایلان ماسک، هم یه کاری اتحادیه اروپا نامه نوشت که ما اینجوری میکنیم حق نداری اصلا مصاحبه بکنی از این برنامه و اگه این کارو هم بکنیم اونجوری میکنیم که آقای ایلان ماسک هم به جوابی که بهتون نشون دادم بهشون داد. اگه نمیدونید وزارت امور خارجه دادگستری آمریکا 1 نفر رو چند وقت پیش یه کارتون کوچولو یه چیزی نوشته بود در رابطه با خانم کلینتون، الان زندانه. گفته بود مثلا این خانم کلینتون یه همین چیزی گفته، اونو گفتن اون خطرناک انداختن زندان و مدیرای ونزوئلا فعلا اکس رو اونم بسته و میبنده. حالا بایدن چرا اومده اون طرف مدیرا رو قبول کرده، مدیرا چطور سرش کلاه گذاشتن که وقتی انتخابا اومد با 99% نبرد و حالا ظاهرا باخته، اون رو در آینده خواهیم دید که برنامه‌شون چه است. و یه جمله آخر، سوالی که من هنوز جوابش ندارم، امیدوارم بگردم شاید پیدا بکنم نظرم در هفته میگم، چرا آقای زاکربرگ الان بعد از 3 سال و نیم 3 ماه مونده، 60-70 روز مونده به انتخابات 2024 میاد میگه آقا ما پدرمون رو هریس و بایدن در آوردن، رو ما فشار آوردن و ما رو مجبور کردن به سانسور. چرا الان؟ چرا 3 سال و نیم بعد؟ یعنی اینا شده الان فیسبوک فایلز که همه رو باید بدن کنگره ببینن از تو چی در میاد. بله. یه خبری هم بود که جو بایدن ظاهراً در تعطیلاتی که بوده در ویلا یا محلی بوده که مربوط به یک آقای ایرانی بوده به اسم جو کیانی اگر اشتباه نکنم اسمش رو، و اتفاقا من مطالبی دیدم در مورد این آقا که یه جورایی هم ربط به نایاک داشته و خیلی حمایت کرده در طول سالهای گذشته از دموکرات‌ها. این حالا این رو اگر اطلاعاتی داری توضیح بدید در مورد این آقای ایرانی و اینکه این چرا در واقع اینقدر ربط دارن به هم دیگه. هر جا که یک کسی یک گروهی طرفداری دموکرات‌ها رو میکنه یک جوری ربط هم به نایاک داره یا یک جوری ربط به یک ارتباطاتی با رژیم داره. مثلا خیلی اسامی هست به هر حال میشه نام برد. این ربطشون چیه؟ و البته که این آقای ایرانی بفرمایید. این آقای ایرانی که به کیانی هستن به درستی میفهمید. دیروز هم توی نشستی که بودیم در نشست سیاسی
دوستان اومدن عکساشو گرفتیم، من همونجا رفتم لینکدین نگاه کردیم با هم که اصلا آقای کیه، من تا اسمش نشدم، الان که طرفای خونه ما زندگی میکنه، حالا شاید در رفتم باشه چایی بخورم یا حرفی بهش بزنم فیلم میگیرم براتون میفرستم، شوخی میکنم. ظاهرا خیلی وضعش خوبه. آقای بایدن اومد یه هفته خونه ایشون موند، میلیاردر، حالا اگه میلیاردر نباشه خیلی میلیونر بزرگیه. کمپانیایی که داشت و نگاه کردیم بیشتر کمپانی‌های به نظر میاد پزشکیه، یعنی مدیکال و این حرفاست. اون به من میگه که این افرادی که اصولاً چه از طریق نایاک و غیره، ما که میدونیم نایاک ها چیکار هستن، یه سری آدما میان با پول جمهوری اسلامی میخرن حالا و یه سری به خاطر پول همه جای دنیا هستن، چه ایرانی و غیر ایرانی. من فکر نمی کنم که این آقا با سوادی که داره اینا اینقدر ببخشید احمق باشه که نفهمه چه خبره، ولی چون به نفعش هست و به احتمال زیاد باید بریم بگردیم ببینیم چقدر گرانت ایشون از وزارت بهداشت آمریکا بهش دادن، رابطهش با مدیکر و مدیکال چه هست، پول ریسرچ از کجاش دادن، مسلما یه چیزی براش میرسه. البته ایشون از عکس هم داره با خانم کارتر، خدا بیامرز، و خود آقای کارتر پرزیدنت قبلی، یعنی سالها همیشه دموکرات بوده. یه سری هم گفتن چون سالها دموکرات بودن باور اصلا نمی‌کنن که این اتفاقاتی که من شما و گلوبالیسم می‌دونیم ممکنه هم که در 5% کمی واقعا بیگناه باشه، ولی فکر نمی‌کنم که با این همه اخبار ایشون سرشو بزنه تو مثل کپ تو برف بکنه و بگه که همه چی اوکی و هنوز طرفداری بکنه از بایدن و کامالا هریس. سوال بعدی در مورد ایلان ماسک. همچنان خبرسازه، همچنان داره به قول معروف شمشیر میکشه بر علیه اینها و اتفاقا با دستگیری مدیر تلگرام اون هم باز یک پیام هایی داد و از آینده تاریکی در واقع در اروپا خبر میده. همونطور که شما گفتید اروپا اگر با این وضعیتی که هست، اگر ایلان ماسک پاش برسه به اروپا، سرنوشتی مانند این آقای مدیر تلگرام خواهد داشت. بفرمایید. 100% اروپا بره، برزیل بره، تمام کشورهایی که خدمتون گفتم، اگه ایلان ماسک بره یه بهانه میارن و میبرنش فعلا زندان، حالا بیا درستش کن آقای ایلان ماسک و این حرفا. چون اشاره کردید اجازه من بدم چی در رابطه با ایلان ماسک آماده کردم، اونه که مهمه رو خدمتتون نشون بدم. دو چیز مهمترینش اینه که هفته پیش شما گفتید تا این بنیانگذار تلگرامو گرفتن، این اومد و گفت ببینید دنیا به کجا رسیده و فرانسه از این حرفا. آقای ایلان ماسک تو این توییتی که مال 20 آگوست، امروز 28 مال 7-8 روز پیشه، که یه دونه اومده بود یه رأیگیری کرده بود، گفت چون خیلیاتون پرسیدید من یه نظرخواهی غیر علمی میخوام بکنم. شما برای کی رأی خواهید داد؟ تو اکس گذاشت 73% گفتن ترامپ، اونایی که جواب دادن 26% گفتن کامالا. چند نفر جواب دادن در این نظرخواهی غیر علمی؟ 5,846,891 رأی اومد، تقریبا 6 میلیون. از این 6 میلیون 73% گفتن ترامپ، 26% هم گفتن کامالا هریس. این دیگه چیزی که در ضمن 70 میلیون هم این نظرخواهی رو نگاه کردن. بعد یه دونه دیگه گذاشت، حالا تاریخ نمیدونم اینجا هست یا نه، و گفت شما که در آمریکا زندگی میکنید خودتون رو بیشتر نزدیکتر به چه حزب میبینید؟ 50% گفتن به حزب ریپابلیکن، 15% دموکرات و 35% مستقل ایندیپندنت، که باز 1.5 میلیون نفر رأی دادن. و این 35% این مهمه، معمولا این 35% ها اکثرشون با چلسی گابرد و کندی هستن و اگر یک نصف اینا هم بیان اون طرف، یهو دیدی که اصلا یک لندسلاید عجیبی شد در این انتخابات میاد. خبر دیگه در رابطه با ایلان ماسک فرمودید، ایشون بالاخره کمپانی توییتر و اکس رو خداحافظی کرد، از سان فرانسیسکو برد تگزاس. چرا؟ برای اینکه میدونیم که تسلا رو برده بود برای اینکه استاندار کالیفرنیا اینقدر مالیات الکی و چیزای الکی می‌خواست به قوانین مختلف اذیتش می‌کرد، گفت گور باباتون رفت تگزاس. سان فرانسیسکو دیگه آخرین چیز بود، با وجودی که اصلا مرکزش اینجا بود این حرفا. دلیلش این بود که کالیفرنیا یک قانونی رو گذرون که و امضا کرد استاندارش که مدارس کالیفرنیا میتونن بچهای زیر 18 سال اینا رو در رابطه با تغییر جنسیت اینا باشون صحبت کنن، کار بکنن، حالا نمیدونم دیگه چه کارایی بکنن، ولی حق ندارن به پدر مادرها بگن. این گفت من تو ایالتی نمیخوام زندگی بکنم که بچه‌هاشو بتونن معلما هر کاری میخوام باشون بکنن و پدرها خبر نداشته باشن. این ویدیو رو هم گذاشتم که اگه صدا داشته باشه با هم ببینیم. این
اینو خودش اومد گذاشت که اجازه بدید بزرگش بکنم. این مرکز جدید کامپیوترهای کمپانی کورتکس آقای ایلان ماسک برای هوش مصنوعی که داره درست میکنه، گراک، که بهترین هوش مصنوعی دنیا خواهد بود و برعکس جی پی تی مایکروسافت و اوپن ای آی ازش سوال بکنی میره واقعا حقایق رو خواهد گفت. به اضافه اینکه داره سرچ انجین هم درست میکنه که این سرچ انجینش جستجوگرش رقابت بکنه با گوگل. اینو نگاه بکنید، این سیستم جدید کامپیوترها و سرورهای ایلان ماسک است در یک جایی که بهش میگه کورتکس، یعنی مرکزی که میخواد این کار رو بکنه. تمام این طبقات فقط اینا داره آماده است برای استفاده شدن برای کارهای هوش مصنوعی آقای ببندم و فکر کنم در رابطه با ایلان همین. جناب فروتن، ترامپ، حالا هفته گذشتم ازتون پرسیدم، این حملش به دموکرات ها خب هست، همیشه بوده و همین در طی روزهای گذشته گفت که من اگر رئیس جمهور بشم چنین میکنم و چنان میکنم، متخلفین رو دستگیر میکنم. این شمشیر رو تیزتر نمیکنه بر علیه خودش از سمت همین جوریش هم به هر حال به قول شما کلی برنامه ریزی کردن این از 2016 به این ور و به خصوص الان این حرفا رو که میزنه، آیا این شمشیر رو تیزتر نمیکنه بر علیه خودش؟ ببینید، همونجور که هفته پیشم گفتم، ترامپ شوخی نداره. ترامپ دیگه بیشترین کاری که کرده جلو خودشو داره هر بار میگیره صحبت و مناظره میکنه کمتر راجع به تقلبات 2020 بگه. توی رسانه‌ها که اصلا نمیگه چون قطعش میکنن. تو فاکس هم اگه چیزی بگه فوری یارو بعد کاغذ بکنه. همونجوری که میدونید تلویزیون فاکس فکر میکنه تقلبی نشه 2020 مجبورن چون لاسوت اینو داشتن، ولی حرفاشو میزنه. حالا اگه ترامپ هم بیاد نایس باشه و مهربون باشه از این حرف نزنه، ما فکر میکنیم که دموکرات‌ها و هریس میگن خب این نایس شد باش کمتر حمله بکنیم. نه، حتما چیزی میگن این ترسید و دیگه حالا اینجوری حرف نمیزنه. من فکر میکنم ترامپ رو باید بذاریم اینجوری که هست باشه. من فکر میکنم یکی از دلایل بزرگی که مردم ترامپ میخوان همینی که اون چیزی که میخواد میگه. من یک کلیپ هست صبح دیدم، وقت نکردم براتون بذارم، مال 40 سال پیشه. یادتونه لری کینگ توی CNN یه برنامه‌ای داشت، خب آمریکایی‌ها میشناسن، نمیدونم اروپا هم میشناسن. این لری کینگ یه مصاحبه کرده بود با ترامپ جوان، کاملا 40 سالش بود، 30 و چند سالش بود. همچی که اومدن مصاحبه رو شروع کردن، یادتونه لری کینگ این ور میز گرد میشست، اون مهمونش هم اینجا. اینجوری که من شروع کنه گفت ببخشید لری کینگ، من میشه یکم عقب بشینم، دهنتون خیلی بوش بده، عذر میخوام اینو گفتم، میدونستید خودتون. این اومد به لری کینگ تو برنامه زنده گفت آقا دهنتون بو میدم، اومد عقب‌تر بشینم. این همون ترامپه، شوخی نداره، حرفشو میزنه. من ایمان فروتن چه خوشم بیاد چه نیاد میدم آقا این حرفی که میزنه یا انجام میده بهش باور میده. حالا مسلما مثل من و شما حرف نمیزنه، شمشیر میکشه، سری صحبتایی میگه، بعضی خوششون نمیاد، ولی بارها گفتم ما بیایم به سیاست‌ها تاثیرش نگاه بکنیم. از این بهترم نمیشه در تاریخ انتخابات آمریکا. 4 سال زیر ترامپ داشتیم، 4 سال هم زیر بایدن. کدوم برای آمریکا دنیا بهتر بوده؟ همین یه جواب بگید. حالا در رابطه با آزادی بیان هست، در رابطه با کووید هست، در رابطه با واکسن هست، در رابطه با جنگ‌های 2 تا جنگ اوکراین و اسرائیل هست. الان یادتون چند بار گفتم من نگرانم یه خبری خواهد شد قبل از انتخابات. من هنوز باورم هست اگه فردا پس فردا نشه، چند روز قبل از انتخابات یه اتفاقی توی خاورمیانه خواهد افتاد، اونم نه از طریق اسرائیل. این بایدن اینا سیخ میکنن خامنه اینا رو، یه بمب چیزی بزنن اونجا شلوغ باشه تا ما حواسمون جنگ اونجاست، اینجا بریم انتخابات، صبح برمیگردیم میگیم خانم هریس برد. جنگ امریکا، حالا جنگ سرد به نوعی میشه گفت، با چین هم هست. حالا در دورانی که هنوز ترامپ در کاخ سفید بود، این آقای مایک پومپئو وزیر امور خارجش که الان بین ما ایرانی‌ها زیادم اسم و رسم خوبی نداره به خاطر نزدیکیش و حالا سخنرانی‌هایی که در کمپ‌های مجاهدین کرده و پول‌هایی که گرفته، ولی به هر حال در اون دوران یادم همون ماهای واپسین، یعنی روزهای آخری بود که ترامپ در کاخ سفید بود، مایک پومپئو یه سخنرانی کرد، گفت که این چینی‌ها حتی بدترن از جنگ سردی که ما اون دوران با روسیه و شوروی داشتیم، به خاطر اینکه اون موقع اینا به عنوان پناهنده فرار میکردن میومدن
در امریکا و به یه نوعی آزادی رو حس میکنن. ولی این چینی‌ها به گفته پومپئو اینا به عنوان دانشمند و نمیدونم کارمند و اینا میان و اینجا کلی از ما میتونن اطلاعات بگیرن. این جنگ بین امریکا، جنگ سرد بین امریکا و چین چقدر پررنگتره، یا اینکه جنگی که بین در واقع امریکای بایدن و روسیه هستش، کدوم یکی از اینا هست؟ اگر ترامپ مثلا در کاخ سفید باشه، با کدوم یکی از این دوتا میتونه بیشتر این جنگ سرد پررنگتر بشه؟ بفرمایید. بسیار سوال خوبه. به نظر من 100% چین. برای اینکه روسیه نه اقتصادی داره، فقط تنها چیزی که روسیه داره یه سری تعداد بمب‌های اتمی زیاده. یعنی اگه خب بخواد اون بمب اتمی بزنه پوتین، که فکر نمی‌کنم، اگه واقعا مجبور بشه، این وریام آمریکا هم داره، کسای دیگر هم، اون دیگه پایان کره زمینی و بشریت هست. ولی 100% چین دشمن اصلی هست. چین به دلیل اینکه آقای ترامپ اومد روی کار 4 سال، یعنی 2016، کلی چیزا مشهود شد و به خصوص بعد از تقلب‌های 2020 از جمله چیزایی که در اومد اتفاقات و کارهایی که چین کرده. برای مثال چین یک و دو روز نیست، چین یک برنامه طولانی مدت داشته. بسیارم در جای قبلا میگفتن چین داره این کار. ما همه میدونستیم که چین سالهاست در زمان تمام پرزیدنت‌های قبلی intellectual property که فارسی دارن میشه، اطلاعات مهم حالا علمی، اینا رو از آمریکا میدادن میدزدیدن، یا هک میکردن میدزدیدن، یا دانشمنداشون که این دانشگاه‌ها بودن برشون میدزدیدن. کلی میلیاردها دلار به دانشگاه‌های آمریکا چین گرانت داد، بودجه و این حرفا داد، دانشکده ساختن، از این انستیتوهای مخصوص ساختن. از اون طریق کلی از دانشمندان و پروفسورهای آمریکایی رو بهشون رشوه دادن و از اون طریق کلی دانشجوهاشون رو فرستادن، با اطلاعات رفتن اونجا. بعد دیدیم که زمان بایدن اون بالونه رو فرستادن که از این ور آمریکا رفت اونور، اینا گفتن هیچ کاری نکردن. وقتی تموم شد زدن افتاد، تمام اطلاعات رو گرفته. اومدن چینی‌ها کنار پایگاه‌های نظامی آمریکا زمین کشاورزی خریدن. الان یکی دو تا ایالت هست که داکوتای شمالی، یکی هم مثل فلوریدا جدیدن و میسیسیپی، اینا غیر قانونی کردن که چین به خصوص نمیتونه زمین بخره بغل پایگاه ها، مثل که دارن ازشون پس میگیرن. پس این جنگ سرد عجیب و بزرگی خواهد بود. حالا تعریف و مالیات روی واردات صادرات اینه که هیچی. تنها کسی که از پسش برمیاد یا آقای ترامپ، یه بار انجام داد و این بار هم میتونه. وگرنه شما فکر کنید هریس میخواد بره بشینه پلوی آقای شی باش گفتگو بکنه، باش مذاکره یا مناظره بکنه یا قرارداد ببندن؟ بدبختیم، واقعا دنیا بدبخت اگه هریس بشه. این نکته‌ای که گفتم ترامپ در واقع گفته که من اگر رئیس جمهور بشم اینا رو اخراج میکنم، به طور مشخص در مورد خروج نیروهای امریکایی از افغانستان بود که گفته من اگر رئیس جمهور بشم اینها رو اخراج میکنم، اینایی که در این برنامه دست داشتن. و البته صحبت دیگه ای هم ترامپ کرده و به طور مشخص در مورد بایدن گفته بایدن با پولهایی که به رژیم جمهوری اسلامی داده باعث شده که اینها حماس، این پولا برسه به حماس و حماس حمله کنه به اسرائیل و امریکایی هایی که کشته شدن در این ماجرا. به طور مشخص در مورد امریکایی ها گفته بایدن مسئول در این کار. این به نوعی نشون نمیده که ترامپ در روزهای آغازینی که وارد بشه به کاخ سفید یه برنامه‌های ویژه‌ای برای این موضوعات خواهد داشت؟ 100% اینطوره. ببینید یه قدم برگردیم. هر رئیس جمهور جدید که میاد تو آمریکا حدود 3800 یا 4200 شغل انتصابی هست که بعضی از اینا باید به تایید کنگره برسه، که هر ادمنستریشن میره جای بعدی میتونه این 4000 نفر جدید بذاره. از افرادی تو کاخ سفید هستن و یه سری از نمیدونم صدای آمریکا و خیلی چیزای دیگر میتونن رؤساشو عوض بکنن. این کسانی که در ارتش آمریکا الان هستن، از اون بالا و پایینش، از وزیر کشور گرفته تا بقیه، اینها بدترین به نظر من و بسیاری دیگر ضربه رو زدن به ارتش آمریکا. اینا الان که هفته پیش برنامه‌ریزی سال آینده یا بودجه آمریکا، ارتشش برای سال بعد در چند تریلیون داره، فرمانده کل ارتش‌های آمریکا، چهارگانش، اون 5 حال اسپیس فورس هم داریم، گفته آقا مهمترین کاری که ما باید بکنیم این DEI یعنی که دایورسیتی، اینکلوژن و اکویتی، یعنی
بیایم آدمای به رنگشون نگاه بکنیم، آدمای با رنگ‌های مختلف بیاریم توی ارتش آمریکا. بنابراین اینا فکرشون نیست که مهمترین کاری که باید بکنن مقابله با چین و این است. میگه مهمترین مسئولیت ما در ارتش آمریکا اینه که تعداد سیاه‌پوستا، چه می‌دونم سرخپوستا، قهوه‌ای اینا رو بیاریم بالا که در این مقام باشن. حالا پس ترامپ که بیاد کلی به نظر من و اونا که هم میدونن اصلا دولت آمریکا رو به کل عوض خواهد کرد. بیشترشون نمیگه، اگرم بگه کسای دیگه میگن، اگه بگه اصلا مردم یعنی دموکرات‌ها چیز میشن. ببینید این به احتمال زیاد آقای جان اف کندی رو یا میذاره رئیس FDA، یا میذاره یعنی اونجایی که مال واکسن و غیر و این حرفا بود، یا نشنال هلت، یا حتی پیروزا میگفت نظرتون چیه، یکی بود یا اون یا ایلان، نظرتون چیه RFK کی جونیور بشه رئیس CIA. برای اینکه فکر کنید کندی بشه رئیس CIA، تمام این آشغالای CIA که دروغا رو به ما گفتن که ترامپ با روسیه بود و بعد این بود و بعد ترامپ و لپتاپ بود، همه رو میریزن بیرون. الان ببینید این سازمان بهداشت آمریکا 75% بودجهش رو از فایزر اینا میگیره. 75% بودجه سازمانی که باید بگه این دوا خوبه بی ضرره، این دوا بده یا فلانه یا سلامتی اینه، 75% بودجهش رو از امثال فایزر و مدرنا اینا میگیره. چطور میتونن اینا به درستی بر علیه کسی که 75% بودجه و پولشون و حقوقشون و سفرشون رو میده بیان بگن دوای فایزر بده یا این چیزا؟ بنابراین به کل باید اونا عوض بشن. یه چیزی که شاید براتون جالب باشه ندونید اینه که این کمپانی‌ها که میان پتنت و اختراع میکنن حالا روی واکسن مدرنا یا فایزر یا هر چیزی، اگر اونا در یه لابراتوار مثلا سازمان وزارت بهداشت آمریکا باشه، اون کسایی که اونجا کار میکردن اونا هم یه درصد از این اختراعات میگیرن. بنابراین کی درصد پول میاد وقتی شروع کنیم به فروختن، تا وقتی تو لابراتوار هستین پول نداره. یعنی این انواع کانفلیکت اف اینترست هست بین کسایی که توی دولت هستن الان و غیره. حالا در بخش نظامی هست، در بخش ایژوکیشن هست، در بخش کشاورزی هست. همه اینا رو ترامپ و تیم جدیدش باید بریزن بیرون، از اول شروع بکنن. و این ترسی است که دموکرات‌ها دارن برای اینکه دیگه داغون میشن همشون، چه اوباما باشه، چه کلینتون باشه، چه خانم کامالا هریس. اما جناب فروتن، این روند تغییرات در دور اول ترامپ در 2016 یا 17 به این طرف تا 20 خیلی کند بود. حتی مثلا مواردی که حتی انتخابم کرده بود بعدها بر علیهش صحبت کردن یا اونجوری که باید و شاید نبود. ولی در کل این روند تغییرات در دولت اول ترامپ هم زیاد سرعتی نداشت. حالا چه دیدگاهی دارید در مورد اینکه ممکنه این بار این تغییرات خیلی سریعتر باشه؟ خب بالاخره یک سیستمی هست در امریکا، شما بهتر میدونید که نمیشه همینطوری به قول معروف فله‌ای این تغییرات رو ایجاد کرد و افراد رو اخراج کرد یا کسان دیگر رو جایگزین کرد. یک روندی داره. این روندها چقدر میتونه مانع باشه در راه ترامپ؟ این بار مانعی نخواهد بود. الان خدمتتون توضیح میدم. 4 سال اول ترامپ در عمرش مثل این گفت 16 بار 15 بار رفته بود واشنگتن دی سی، شب هم اونجا نخورده بود، لابد میتینگ چیزی داشته بود، اومده شب خونش نیویورک خوابیده، نمیشناخت واشنگتنو. و وقتی که رفت واشنگتن، شما خودتون من دیگر مقایسه بکنید، فکر کنید شما رو میکنن رئیس تلویزیون حالا صدای آمریکا یا یه جای دیگه، حتی BBC، میگن که کرباسی برو درستش کن. شما باید این برنامه پیش بره تا بیای بگی که آقا مدیر بخش اخبار ایرانی که بزن، اینو که بزن، این کیه و اینا. بعد یه سری دور و برتون میان به شما مشورت میدن، میگن این خوبه این خوبه. این بارها گفته با وجودی که بسیاری آدمای خوب داشتیم، چون من نمیشناسم حرف یه سری آدما رو هم گوش میدادم، یه افراد رو انتخاب کردم. ولی فرق ترامپ با بایدن و بقیه چیه؟ ترامپ اگه یادتون باشه بهترین افرادی که اون موقع میگفتیم واو ببین چه کسی رو وزیر این کار یا وزیر این کار یا وزیر این کار کرد انتخاب کرد. یادتونه وزیر اول امور خارجه آمریکا که رئیس کمپانی هم اگزام بود، چی بود؟ بزرگترین کمپانی نفت دنیا. یعنی مردی میلیونر بزرگترین گرونترین کمپانی دنیا رو برداشت، گفت خواهش کنم بشید وزیر امور خارجه من. 6 ماه یه سال گذشتید هرچی میگه این جلوش وایساده، چون این اگزانینا هم باید از گلوبالیستا حرف بشنون. فقط آمریکا نیست که اینا تمام دنیا نفت اینا میفروشن.
اینقدر عصبانی شد سر همین، نمیدونم جریان کدوم کشور بود که با هم اتفاق داشتن. اون آقای وزیر امور خارجه رئیس اگزان تو هواپیما بود از یک کشور خارجی که سفر بود، داشت میومد، ترامپ ایالات متحده با توییتر اخراج میکرد. تو توییتر گفت آقا این رئیس این چیز وزیر امور خارجه خیلی ممنون برو. حالا من شخصیت اونجوری بیرون کرد. فرمانده کل ارتش آمریکا که اون بهش میگفتن مداگ، جنرال ماتیس، که اول اومد در خونش گفت عجب جنرالیه، بهش میگن مداگ یعنی سگ دیوانه، که همه میگفتن تو عراق چی کار کرد و فلان. یکم با این کار کرد، بعد دید نه، به این میگه آقا این داعشو بزنین بکشین، بهشون میگن 5 سال طول میکشه، 4 سال طول میکشه، هی گفت در نهایت اونم با یه توییت مثل بیرون کرد. یعنی شوخی نداره ترامپ. از ژنرال چه می‌دونم 100 ستاره که سگ دیوانه باشه رو بیرون کرد تا رئیس کمپانی اگزان که به وزیر امور خارجه‌اش بود و بقیه. الان دیگه میدونه کی به کیه. 4 سال نشسته، فکراشو کرده، میدونه از الان به نظر من کی تمام وزارت و کابینه‌اش مشخصه، کیا رو باید اخراج کنه. کار مهمی که بهش اشاره کردید برای مخاطبان بگم شاید ندونن، در آمریکا کارمندای دولت فدرال نمیتونی اخراج کنی تا آخر عمرشون، مثل این استادای دانشگاه که تنیور میگیرن تا آخر عمرشون بعد به استاد دانشگاه بمونن، چه درس بدن چه ندن چه غلطی بکنن. کارمندای فدرال آمریکا نمیتونی اخراجشون کنی، در صورتی که بنده تو کمپانی کار نکنه بر اساس قوانین یه نوتیس بهش میدن، بعدم اخراج میگم برو با یکی دیگر استخدام میکنن. ترامپ اومد یه قانونی گذارن یا اگزیکتیو یه کاری کرد، یادم نیست که آیا برای تمام دولت فدرال بود یا بخش کلیش بود، امضا کرد، همه رو شروع کردن تق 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 همه رو اخراج کردن. سر چیز بود، سر VA بود، Veteran Administration. این شاید توضیح Veteran Administration اون سازمان مخصوص آمریکا هست که فقط وظیفه‌اش اینه که از لحاظ بهداشتی و غیره کمک بکنه، حفاظت بکنه، حمایت بکنه سربازای آمریکایی، چه مال جنگ جهانی دوم و سوم تا الان که هر جا بودن. این بدبخت سربازا دکتر که میخواستن برن بعد 6 ماه تو صف میموندن. بابا اینا رفتن سربازی، دست و پاشونو به خاطر من و شما دادن، از بین بردن، کشته شدن یا چون حالا زخمی شدن و غیره. بعد سالها میموندن، ماها میموندن توی. ترامپ اومد دید اینا رو نمیتونه اخراج بکنه، یه قانون یه گذاری کرد، همه رو یه قانون امضا کرد، دونه دونه شروع کردن رؤسایی که کار نمیکردن اخراج کردن. بعدم فوری اومد یه کارت داد به تمام سربازا بازنشسته، گفت این کارت بیمه خصوصی شما، زنگ بزنین به اونجا، اگه نبود برین هر دکتر دیگه میخواین پولش دولت میده. یعنی اینجوری کار میکنه ترامپ و من واقعا can't wait بیاد و ببینیم این بار چه انقلابی در آمریکا خواهد کرد که دنیا رو کنفکون خواهد کرد برای جور خوبی. آیا این با صحبت‌هایی که شما نکاتی که بهش اشاره کردید، آیا این محکوم نمی‌کنن ترامپ رو یا متهمش نمی‌کنن به این که یک نوعی دیکتاتور معاونانه رفتار میکنه، اگر بخوام واژه درستی به کار ببریم؟ چون با جان بولتون هم نتونست این به قول معروف آخر سر زدن به تیپ و تاپ هم، و جان بولتون حتی کتاب نوشت و تو کتابش توضیح داد. این رو چگونه ارزیابی میکنید؟ فقط تنها کسی که فکر میکنن در اون دوران گفتن که میتونه باش کار بکنه به خاطر اینکه هر چی میگه باشه چشم، اونم مایک پومپئو بود. آیا این بار هم به این صورت خواهد بود یا اساسا این یک در واقع اتهام واهیه که به ترامپ میزنن؟ اتهام واهیه. تمام کسانی که باش سالهای سال کار کردن، چه در بخش سیاسی و غیر نزدیک، میگن ترامپ میاد گوش میده. یکی از کسانی است که هر جا میره گوش میده، همه رو گوش میده، حرفاشو گوش میده، تصمیمشو میگیره. بهش گفتن چون یادتون باشه 2 تا رئیس دفتر عوض کرد یا 3 تا. مکمستر بود، بعد همین آقایی که فرمودید بود اسمشو جان بولتون که به مشاورت جان بولتون بود. آره کاخ سفید بود، بر مال امنیت داخلی کار، و بعد در نهایت شد این ژنرال آخری. اینا جان بولتون برای اون که نمیدن یکی از بنیانگذاران امریکن 20th century همچنین یه چیزی نوشتن، این نیوکانا، به اینا میگن نیوکان، یعنی اینو جنگ میخوان. بولتون یه سری کسای دیگه مثل وزیر جنگ زمان اسمش بود ریگان، نه ریگان بود در مورد مثل این که بوش و اینا. به هر صورت اینا دونالد رامسفلد هم یه جورایی هم نظر بود با اینا. کی؟ دونالد رامسفلد.
دقیقاً باریکلا. رامسفلد، ریگان، تمام اینا تو اون امریکن سنچوری پلانش بودن امریکن و انترپرایز بود یا یک آقای دیگه هم بود یه مقاله هایی می نوشت، الان یادم نیست اسمش مایک بود، اگر مایکل همچین چیزی بود. بفرمایید. آره بله، اتفاقا آقایی که میگید مایکل فلان، من خونه‌اش هم رفتم، الان دیگه خیلی مسن شده، نمیدونم بله مورد بله اینقدر. بله آره، دقیقاً. تو واشنگتن. اینا نظرشون همیشه این بود که ما آمریکا باید این سوپر پاور بودنش رو تمام دنیا منعکس بکنه و برنامه حمله به عراق و اینا نوشتن. یعنی الان خیلی تازه در اومده که اون سلاح شیمیایی که بود و دروغایی که CIA تازه میدونیم اون موقع چون جنگ میخواستن به احتمال زیاد CIA اینا دروغو گفتن که حتی اون آقای سیاه‌پوست که وزیر امور خارجه بوش بود حیاتی میشه باور کالین پاول کالن پاول رفت تو CIA، دارم یه هفته نشست تک و تنها اینا رو همه رو نگاه کردن که قبل از اینکه بیاد سازمان ملل بگه آقا من خودم خوندم واقعا هفت، بعدم دیدیم هیچی نبود. حالا نمیگم صدام خوبه ولی زدن داغون کردن اونجا، هنوزم که هنوزه عراق رو داغون کردن اینا. پس این نیوکانا چون جنگ میخواستن و میخوان، بولتون هم لابد چون آدم قدی هم هست همیشه هم بوده، لابد با دونالد ترامپ چیز کردن، اونم اونجوری فایرش کرد و به نظر من بدم اینا نمیشه. یکی از کارهای مهمی که صحبت کردن با آقای کندی اگر ترامپ ببره، اینا میخوان ریشه نیوکانا رو از تمام دولت آمریکا بزنن. حالا این کاری به هریتیج فاندیشن نره، هریتیج اینا کارهای عالی کردن. این قضاتی که ترامپ 400 تا زمان خودش تایید شد و به مقامات فدرال و در نهایت 3 تاشون به دیوان عالی کشور رسیدن، لیستش رو هریتیج فاندیشن داده بود و آدمای خوب هم توش هستن. الان یه پراجکت 2025 2025 آوردن که ترامپ اصلا میگه من اینا رو نه قبول دارم نه خوندم اینا، ولی دموکراتایی که حرفایی که میزنن میگن ترامپ یاد میخواد این کارو بکنه. این حرفا برای در نهایت یه کار مهمی هم که ترامپ خواهد کرد، قراری که ببینه تو کدوم بخشا وزارت‌های آمریکا این اعضای نیوکان ها یه جورایی هستن، اونا رو هم ریشه‌شون رو بکنن که ما دیگه تو جنگ نریم. برای اینکه همونجوری گفتم جنگ اوکراین مسلما بدون جنگ خاورمیانه اینها زیر نظر گلوبالیستا هست. اینا بهانه‌شون همین حزب الله و اینا هستن که میان و پولش هم از ایران میگیرن، ولی جمهوری اسلامی خامنه‌ای خودش تصمیم میتونه بگیره. بنابراین یا از چین بهش میگن یا من فکر میکنم از این پشت هم این بایدن هم بهش میگن چه بکن یا چه نکن. جالبه که میگید ترامپ میگه که من جنگ نمیخوام، ولی اتهامی که بهش میزنن جنگ طلبیه، در صورتی که در اون 4 سالی که در کاخ سفید بود این دیگه نمیشه اینو انکار کرد که امریکا واقعا وارد جنگی نشد و سعی کرد همه چی رو با دموکراسی، با گفتگو و اینها دیپلماسی حل بکنه، ولی خب این اتهامو بهش میزنن. جناب فروتن، میدونم که زیاد بیشتر از این نمیخوام خستتون بکنم، اگر مطلبی مونده خوشحال میشم که بفرمایید که میدونم مطالبی رو آماده کردید. بفرمایید. من اجازه سریع چیزایی که احیانا بهش نرسیدیم و یک نگاهی بکنیم، برم از این بالا. در رابطه با خود ترامپ این صفحه میکنم بزرگتر بکنم. میگید چرا ترامپ؟ دوشنبه 2 روز پیش 26 آگوست سومین سالگرد افتضاح و چیز افغانستان بود، خروجش. آقای بایدن دم بیچش رفته بود تو خونش خوابیده استراحت بکنه، وکیشن. ترامپ که پرزیدنت نیست رفت با تمام پدر مادرای اون سربازای کشته شده رفتن و گلگذاری کردن سر مزار اونایی که کشته شدن. این هم وقتی است که اومد و کندی دموکرات اومد و داغون کرد حزب دموکراتو. ترامپ قول داد، گفت یادتونه شما آقای کربوسی یادتونه که دولت بایدن اومد حتی اعضای تیم سیل 6 اونایی که مثلا اسامه بن لادن کشتن که بالاترین و بهترین سربازای آمریکایی هستن، اگه واکسن کووید نمیزدن اونا رو اخراج کرد. چند تا 200 تا سیل 6 و هزاران سرباز و درجه‌دار ارتش آمریکا رو اخراج کردن. چرا شما واکسن به زور نمیزنید؟ میگه مردم میگه آقا من به این قوی دارم ورزش میکنم صبح تا شب، به این من واکسن میخوام چیکار؟ بیرونشون کردن. ترامپ گفته تمام کسانی که عضو ارتش آمریکا بودن و به خاطر کووید و واکسن نزدن بیرونشون کردن، پولشون و حقوقشون رو پس میگیرن، تمام حقوق قبلشون هم پس میگیرن و یک عذرخواهی رسمی از دولت آمریکا خواهند گرفت. این یعنی تمام ارتش آمریکا به طرف این آقا، به اضافه این کاری که این کرد. فقط تو این نظرخواهی‌های دروغ ما اینا رو نمی‌بینیم. این جالبه که بدونید که چه خبره. وقتی که الان دیدید ترامپ و هریس توی تیک تاک هم تبلیغ میذارن، هر تبلیغ ترامپ که میذاره معدل لایکی که میگیره از مردم 1 میلیون لایکه. کامالا هریس وقتی هر
تبلیغ تو تیک تاک میذاره معدلش 90,000 تاست. اینو هم نتونستن بخرن. 1,000,000 تا 90,000 تا. این دوستمون که هممون میشناسیم که با شاهزاده رضا پهلوی مصاحبه کرده بود، پاتریک بن دیوید، این میگه که اصلا جوری که کلینتون و اوباما اینا صحبت کردن در اوج کنوانسیون دموکرات‌ها، حتی اینقدر به اون صحبت‌های ترامپ و اینا و آرنسی جمهوری‌ها نمیرسید، در اینکه جمهوری‌ها را هر روزشون یک سیاست و کاری بود که برای بهتر بودن آمریکا و دنیا می‌خواستن بکنن. کامالا اینا هم گفتن خوشحالیشون، کامالا اینجوری میخنده آدم تنش ماش سیخ میشه، اومدن گفتن چیکار کنیم؟ گفتیم که جوی، این پرزیدنت ما کامالا میخواد با خوشحالی و شادی بره، قدرتش دونه. اینم بس میگه. اینم که عکسشو با همین ستا رو دیدیم. حالا شهردار شهر پام-بیچ فلوریدا اومده میخواد در مارگالاگو رو ببنده. چرا؟ برای اینکه میگه مردم شکایت کردن اینجا چون پلیسا رابند میرن واسه امنیتی، میخواد اینجا رو ببنده. حالا فکر نکنم به جایی برسه. در رابطه با ترامپ امروز صحبت نکنیم. چند تا اتفاق بزرگ افتاده. اولا که جمعه پیش بدونیم که بگن کیو چیش 5 یا 6 نفر از اعضای سیکرت سرویس رو اخراج نکردن، گفتن حالا بشینین خونه‌تون، حقوقاتون رو بگیرین یا بشینین پشت میز کاری نکنین. یکی از این 6 تا یه نفر که اون روز باهاش بوده. من 2 هفته پیش بهتون گفتم اون خانومه که تفنگش رو نمیتونست تو جاش بذاره، میگن اون کسی بوده که مسئول برنامه‌ریزی اون روز بوده، اونم جز این 6 تاست، ولی نمیگن کیا بوده. فعلا ما نمیدونیم. ویسل برورها، کسایی که اطلاعات محرمانه رو میان از توی سیکرت سرویس به کنگره و اینا میدن، همینجوری دارن خبر میدن و باز اومدن گفتن که ترامپ و دفتر پیتسبورگ از واشنگتن، ببینید دقیقاً داره میشه زمان انتخابات و 6 ژانویه، از یه دفتر سیکرت سرویس واشنگتن به دفتر پیتسبورگ میگن آقا دیگه نیایید به ما درخواست آدم، تفنگ، اسلحه و نیروهای بیشتر برای پنسیلوانیا بکنید، نیاد بکنید. پس چرا؟ برای اینکه اگر درخواست بکنید ما تایید نمی‌کنیم. اینیشو برای چی کردن؟ برای اینکه اگر دفتر پیتسبورگ میومد میگه آقا ما 4 تا سرباز پلیس اینا بیشتر می‌خوایم، اینا باید رسما میگفتن نه دیگه. وقتی بهشون نفرستید دیگه، پس اونم جواب نش هم نخواهد بود. ولی چیزی که الان میدونیم اینه که اون روز یادتون باشه هفته پیش گفتم پلیسای سیکرت سرویس نیومد رادیو حتی بده با این پلیسای محلی، این 105 شد چه میدونم تعداد سیکرت سرویس و اون پلیسای محلی باید بتونن با هم صحبت کنن. پلیسای محلی بیچاره اومدن اول گفتن آقا شما درون نداریم، ما به شما پهپاد درون میدیم. سیکرت سرویس گفت نه نمیخوام. بعد اومدن یه سری رادیو پلیسای محلی گذاشتن، حالا تعدادش نمیدونم، برای سیکرت سرویس بیاد اون روز برداره بتونن با هم صحبت کنن. سیکرت سرویس اون رادیو رو هم ور نداشت. پس وقتی که پلیسای محلی میگفتن آقا یکی اون بالاست داره با تفنگ، سیکرت سرویس اصلا خبر نداشت. اینا تفنگ زن سنایپر ندادن تا روز آخر به ترامپ باتلر. روز آخر که دادن، دیروز یکیشون اومد از این سوات تیما زیر سوگند تو کنگره سوگند خورد، اصلا هم چیزی من ندیده بودم. تا دقیقه آخر اصلا ما نمیدونستیم چی به چیه، هیچ کس به ما نگفته بود چه خبره. اون بالا رو اومدیم، باورمون نمیشد، با هم نمیتونستیم حرف بزنیم، حتی تفنگی هم نمیتونستن با هم صحبت بکنن. غیر ممکنه های کرباسی اینا همه اتفاقی باشه. این آقا رو که میبینید، این بابای اون یاروست که زد ترامپو بهش تیر زد. این خودش و خانومش حقوقشون معمولی، خانواده متوسطی، خونه معمولی دارن. اینا رفتن گرونترین وکلای پیتسبورگ رو استخدام کردن پریروز. 50 تا اگه وکیل تو تمام دنیا گرونترین هستن که از بزرگترین مافیا و غیره و اینا پشتیبانی میکنن. این آقای و خانومش رفتن اونا رو استخدام کردن. کی پول اون وکلا رو داده؟ کی اصلا بهشون پیشنهاد کرده این کارا رو بکنن؟ نمیدونیم، ولی این اتفاق هم افتاده. این نامه سناتور هالی هست به رئیس سیکرت سرویس، پیروز اومده که میگه آقا به من شما این ویسل بروراتون اومدن و گفتن که شما اصلا آدمایی که اونجا باید تو زمین بودن که اون پسره رو میدیدن همونجا دستبند میذارن میذاشتن کنار برای اینکه از این زنم دوربینا توش داشت، اصلا نیاورده بودن. از این CST که اسم اون گروه چیز هست اصلا نیاورده بودن. و به اضافه اینکه کانتر تفنگینا هم سنایپر رو اصلا اون روز نیاورده بودن. کندی هم که خدمتتون اینو گفتم، اینا رو بهتون کندی ها رو نشون دادم. الان میرسیم به آخراش، برم بخش بعدی اگه چیز مهم باشه. در رابطه با دموکرات هم این یه شریفه، چون
ببینید کامالا هریس هر دروغی رو که در 4 سال گذشته گفته تمام ایدئولوژیش داره عوض میکنه. میگفت اینقدر ازش ویدیو هست که دیوار مرز مسخره است، غیر قانونی، اصلا نجات پرستی دیوار گذاشتن. الان اومده تبلیغ تو تلویزیون میذاره دیوارای ترامپ و در مرز نشون میده من میخوام دیوار بسازم. خانم ترامپ، خانم هریس، این شریفه اومده میگه بیخود میگه. این شریفه توی ویدیو بود اومد گفت این خانم هریس اومد اینجا همش دروغه. یه دفعه اومد دم مرز هیچ کاری هم نکرد. پس این اجمال آریزونا بابای هریس در آورده. این خانم آقای اوباما که اومدن این همه فوش و بدبیرا دادن به بیلیونرها و میلیاردرها و پولدارا که فلان و باید اینجوری بکنیم، این خونه هاشونه. خودشون یک خونه چند میلیون دلاری توی مارتاز ویندیارد دارن که گرونترین جای آمریکاست. تو هوایی خونه دارن 8 میلیون 9 میلیون جای دیگه. پس این از آقای اوباما که میگن همه بده. سیاه‌پوستای آمریکایی که دموکرات هستن شوخی ندارن. این آقای استفن اسمیت که از قوی ترین پرطرفداران است. این هم میگه خانم کامالا برای همیشه نمیتونی تو اتاق قائم باشی. این خانم اپرا وینفری رو احتمالاً همه ما میشناسیم. این اومد توی دی ان سی شروع کرد فوش بدبیرا به آقای به ترامپ و اینا، ولی نامش رو نگاه کنید سال 11 ژانویه 2000 به دونالد ترامپ. دونالد جان قربونت برم تو چقدر خوبی و چقدر بد نمیشد من تو با هم میرفتیم بعد توی کار سیاسی ها. این ببینید اینا چقدر چه واژه‌ای بگم حالا نمیگم تو این برنامه خودشون میفروشن. خانم اینو بعد براتون بذارم دیگه بذارید با این تمومش کنم چون خنده داره. دو تا داریم خنده داره. ببینید این خانم کامالا هریس 2 تا سخنرانی مختلف داره. این دیگه با وجودی که مردم اگر نفهمن انگلیسی رو اجازه بده من پخش کنم که شما ببینید که این خانم هریس جملاش هم یکیه وقتی حرف میزنه. And we know what it takes to fix it. Comprehensive reform. تصویرش فریز شده نمیدونم برای من اینجوریه یا فریزه. اگه فریز شده اجازه آره من شیر این رو یک لحظه بذارم برای اینکه فکر کنم بعد شما این الان میبینید ویدیو رو؟ بله این خانم هریس 2 سخنرانی مختلف لباسا مختلف حالا نمیدونم حتما شاید روزهای مختلف هست سخنرانی نگاه کنید. We know our immigration system is broken and we know what it takes to fix it. Comprehensive reform that includes yes, strong border security and an earned pathway to citizenship. این از این خانمه. اون یکی هم که می‌خواستم بهتون بگم بعد دیگه اینم ببندمش شعرمو. حالا یه دونه دیگه هست یه آقای میره و میره یه دونه ساین میذاره دم خونه یه خانومی، میگه که من ساین کامالا هریس رو گذاشتم تو باغتون تو حیاتتون ایزه میدید نیا کنیم با هم. بهم میگید صداش میاد یا نه؟ الان میبینید این رو؟ بله میبینیم. اوکی پس صداش هم باز بکنم و با هم ببینیم که پس این آقا پسر جوونه داره جوک بازی میکنه. یه ساین درست کرده هریس و والز 2000 چیز آزادی رو انتخاب کنید. رفته گذاشته تو حیات خانومه. Hi. Hello there. Hi, I work for the Harris and Waltz campaign. Take it off. Take it off. No, I'm going to leave it there because... No, you're not going to leave it there. Oh, why? Because I can't stand them. Do you not support tampons in men's bathrooms? No, I don't support tampons in men's bathrooms. Why? Because tampons are for women. Where are they going to stick it? Up their ass? Get it the fuck out of here. Well, Get it out of my property. It looks good there, though. Wait, don't touch my sign. That's my sign. I don't give a shit. They're a bunch of fucking communists. You didn't address me by my pronouns. What are you, a he, she? Fucking transgender is what you are. I'm two-spirit. به اساس بگذاریم حالا برای اون که نمیدونن اومد گفت من گذاشتم و بعد پسره گفت خب شما مگه قبول ندارید که نوار بهداشتی باید پسر 14 ساله تو مدارس اجباری باشه اینا. این شروع کرد خانم پشت دادن چون میدونیم خانم آقای والتز یکی از قانونایی که در مینسوتا اجرا کرد اینه که مدارس باید نوار بهداشتی بذارن توی دستشوی پسرها برای اینکه ممکن احتیاج داشته باشن. یه چیز دیگه هم که امروز دیدم شهر مینیاپولیس مینسوتا ظاهرا نمیدونم کی شروع کردن روزی 5 بار اذان
نماز رو تو بلندگوهای شهر پخش میکنن در ایالت مینسوتا که این آقای استاندارشه. بیا برگشت درست. بله، یه پرسش و یه نکته است که مخاطبین از شما میخوام باهاتون در میون بگذارم. یکی این که پرسیدن در صورت پیروزی ترامپ سرنوشت نفت چی میشه؟ حالا این چیزی که پرسیدن در بازارهای جهانی منظورشونه. یک نکته دیگه هم که در مورد شما، یک بیننده‌ای نوشته برای ما که من سالهاست که آقای فروتن رو دنبال میکنم. البته به شما گفتن که جمهوری خواهید، ولی من فکر با صحبتایی که کردید شما گفتید مستقل هستید. نوشتن که جمهوری خواهن و خیلی روشن فکرن، یعنی شما. البته منم تایید میکنم، ولی آخرش نوشته که حیف که از حکومت فردی و پادشاهی، حالا ایشون نوشته سلطنتی ولی من میگم پادشاهی حمایت میکنن ایشون، یعنی شما. اگر پاسخی دارید به این دو نکته بفرمایید. خواهش میکنم. در رابطه با بخش نفت که گفتید، وقتی که ترامپ پرزیدنت بود یادم نفت رو رسید به $40، بشکه $40. الان فکر کنم 180 به 100 هم رسیده بود. چرا؟ برای اینکه ترامپ اومد برای اولین بار 2 کار بزرگ کرد. اون مخازن نفت آمریکا در طرفای آلاسکا رو که 50 سال بود پرزیدنت ها نمیتونستن بازش کنن، بازش کرد، استخراج. و یک لوله کشی برای حمل و نقل نفت رو، اکسل پایپلاین، و یکی دیگر رو بعد از 10 سال که مونده بود توی صف به خاطر مسائل هوا و زمین اینا، با وجودی که همه چی بودن گفته، اونم درست کرد. وقتی که بایدن اومد، تمام سیاست‌های بایدن برای خراب کردن آمریکا بود. از مرز که گرفته در باز کردن تا الان 10-15 میلیون غیرقانونی رسیده اومدن اینجا، اونم همه اکثرا افراد مرد سن سربازی و اینا. یه کار دیگه هم کرد، هر چی در رابطه نفت جلوش گرفت. استخراج اون آلاسکا رو جلوش گرفت، اون لوله کشی رو جلوش گرفت، کلی چیزا رو جلوش گرفت. پس ما در آمریکا دیگه الان نفت نمیتونیم استخراج به اون مقداری که لازم بود انجام بدیم. حتی جلوی فرکینگ هم گرفت. فرکینگ چیه؟ فرک چند سال پیش یک تکنولوژی جدید در اومد. تو بسیاری از صخره‌ها و کوههای آمریکا پشتش نفت هست با یه مدل مخصوصی که اگه بزنینم یه جوری سوراخ کنی، آب به گاز بدی، فلان آب بدی بینا، این نفت میاد بیرون. بهترین به کیفیت نفت هم هست. خیلی میگن از نفت خام ونزوئلا بهتره. جلو اونم گرفت. وقتی که این کارا رو بایدن کرد چی میشه؟ وقتی ما خودمون نفت نداریم، دیدی یهو قیمت‌های بنزین از زمان ترامپ که $2 بود یهو شد $4، $5، $6، $7 زمان بایدن. اینا مجبور شدن بایدن 2 کار بکنه. یکی مخازن استراتژیکی نفت آمریکا رو که با ترامپ چون زرنگ بود، بیزنسمنه، وقتی نفت اومد ارزی شد پر کرد. تقریبا 80% اونجا رو پر کرد برای روز مبادا. بایدن برای اینکه به داد خودش برسه اومد نصف مخازن نفت ما رو کشید بیرون، ریخت تو پمپ بنزینا که قیمت بیاد پایین. 2 سنت 3 سنت بیشتر قیمت ها نیومد. چندین هزار گالون شد داد به چین، دشمن آمریکا، با قیمت ارزون یا این حرفا، و عوضش رفت نفت خریدن از ونزوئلا و جمهوری اسلامی. فرق پس بایدن و ترامپ رو ببینید. پس به خاطر تمام این دلایل، چون راجع به دیکتاتوری هم سوالی کردید، بگن چه میگن دیکتاتور نگه، اینا میگن. آقای ترامپ یه مصاحبه‌ای داشتن با کی بود؟ با هنیتی بود. اینا گفتش آقا من روز اول که بیام دیکتاتور خواهم بود، چون 2 کار دیکتاتوری انجام میدم. دیکتاتوری منظورش یعنی دستور میدم به عنوان پرزیدنت، یک بعد مرزا رو ببندن، دوم دریل بیبی دریل، هر جا نفت داریم شروع کنن استخراج. حالا اون واژه دیکتاتور گرفتن، صبح تا شب میگم خودش گفتم میخوام دیکتاتور بشم. پس قیمت نفت میاد پایین، قیمت نفت بیاد پایین برسه $40، این حرفا دیگه روسیه درآمدش میره کنار، جمهوری اسلامی درآمدش میاد پایین. اینا الان بشکه $100 دارن میگیرن، $80 که میرن جنگ با اوکراین میکنن. بنابراین میاد در این در پایین. در رابطه با سوال آخر که گفتید فروتن خوبه اینها، فقط چرا طرفدار پادشاهی پارلمان این حرفا اینا، ببینید من ایمان فروتن در وهله اول بدون شوخی، بدونید من ایران رو میخوام. من آزادی ایران و ایرانی رو میخوام. برای آزادی و ایرانی پس اگر اون ادا بشه، شخص و افراد باید در درجه دوم باشن. باید فکر کنیم ایران چگونه به بهترین وجه میتونه آزاد بشه و در نهایت به آزادی ادامه بده و جلوشو نگیره. اونجوری که من فکر میکنم این هستش که بنا به تمام شواهدی که داریم و در سازمانی هم که من خدمت میکنم، نهاد مردمی، 6 سال پیش اولین سازمانی بودیم که این نامه رو بیانیه دادیم بیرون. به نظر من ایمان فروتن و سازمانی که درش هستن و فکر کنم اکثریت مردم ایران
گذار از جمهوری اسلامی رو ما پرچمدارش رو و من ایمان افروتن شاهزاده رضا پهلوی میدونیم، چون بزرگترین معضل ما اپوزیسیون در داخل خارج عدم اعتماده. حالا چه من بخوام به من اعتماد بکنن یا آقای کرباسی یا هر کسی دیگه، شاهزاده رضا پهلوی، خانواده پهلوی، شهبانو رو همه بهشون اعتماد دارن، برای اینکه 40 سال حرفشون این بوده. الان هم که میدونیم که پدرشون خدا بیامرز برای ایران چه کاری کرد از لحاظ پیشرفت این حرفا. پس برای گذار از جمهوری اسلامی ما همه اکثرا پرچمداری شاهزاده رضا پهلوی رو قبول داریم. حالا ایرانی که پادشاهی پارلمانی درش باشه، بارها من گفتم، شاهزاده‌ام گفته، بسیار دیگه هم گفتن، ما کشورهای در دنیا داریم که پادشاهی پارلمانی دارن، مثل نمیدونم کشورهای اروپایی و حتی انگلیسی، این حرفا، نخست وزیر همه کارا رو انجام میده و اون پادشاه کسی هستش که ایران رو و کشور رو نگه میداره. به خاطر تمام مسائلی که در کشور هست و بودی مسائل حالا اقلیتی و قومیتی که دیگه نباید این واژه‌ها رو استفاده کنیم، به نظر من فکر میکنم که پادشاهی با این سابقه‌ای که داریم، پادشاهی پارلمانی، بهترین نوع برای آینده ایران خواهد بود. ولی اینم من خدمتتون عرض بکنم، شاید اینم کنتروورشیال باشه، یک نسخه قانون اساسی پیشنهادیش 20 سال پیش دکتر فرهنگ شفیعی که با جنبش ایران فردا کار میکردن از انگلیس پا شدن اومدن آمریکا، گفتن فروتن این همه سال من برنامه تلویزیونی نگاه کردم، این کاری که جنبش و فلان حرفا میکنی بهترینه، و این کاری رو که ایشون خدا بیامرز با آقای دکتر نوذری در سوئد با هم کار کردن، 2 سال گذاشتن، هر دوشون دکتراشون از سوربن فرانسه گرفته بودن، 2 سال گذاشتن پیشنویس قانون اساسی نوشتن مطابق با اکثر کشورهای اروپایی که پادشاهی بودن و طبع ایرانی، که یه بخش فقط بود در رابطه با رئیس ریاست کشور. در اونجا ایشون پیشنهاد کردن، منم به ایشون، این مال 20 سال پیش، نسخه‌اش هم دارم به زودی در استرام میذاریم، پیشنهاد ایشون بود که هر 20 سال یه بار، همونجوری که جفرسون گفته بود هر 18-19 سال یه بار لازمه که یه انقلابی بشه که اونایی که تازه به بلوغ میرسن حق رأی دارن بتونن انتخاب بکنن. پیشنهاد ایشون بود هر 18-20 سال حتی مردم انتخاب بتونن در اصلا آینده ایران داشته باشن، اگه خوششون نیومد از پادشاهی پارلمانی برگردن جمهوری پارلمانی یا برگردن. ولی من ایمان پورتن در حال حاضر به خاطر اعتمادی که به شخص شاهزاده رضا پهلوی دارم که بتونن اینجوری که انجام دادن کارا رو در تمام مجامع بین‌المللی حرف ایرانی رو بزنن و صدای ایرانی رو به دنیا برسونن، ایشون بهترین کسی هستن برای گذار بعد ازش، اونش هم مردم ایران. بنابراین مردم ایران تصمیم خواهند گرفت. من که 47 سال ایران نبودم، اونایی که ایران هستن و من اگه حق رأی داشته باشم باید برم ببینم که این قانون اساسی چگونه نوشته شده و به احتمال زیاد در اون زمان رأیمو نسبت به اون خواهم داد که امروز پادشاهی پارلمانی میشه. سپاس از شما جناب فروتن برای پاسخی که دادید، با شما موافقم. هفته گذشته خیلی پیام ها بود که اگر امکان داره ما هفته 2 بار با هم برنامه داشته باشیم با توجه به روند این انتخابات و اخباری که هست. و همین الان برای ما نوشتن که یکی از بینندگان نوشته که لحظه شماری میکنم برای این برنامه‌های چهارشنبه شما با آقای فروتن. اگر امکان داشته باشه و موافق باشید میتونیم ما یک روز دیگه ای رو در نظر بگیریم که بشه 2 هفته یعنی 2 روز در هفته. اگر شما موافق باشید من با کمال میل و افتخار در خدمتتون خواهم بود. من بسیار سپاسگزارم از این میهن گرامی و شما. خب خوشحالم به هر صورت این زحماتی که شما میکشید سخت هم هست، من میدونم شما چه زحماتی شبانه روز میکشید با نداشتن تجهیزات مثل استودیوهای غیره و خود منم کارهای دیگه دارم که این برنامه 1 ساعته رو اجرا کنیم. با کمال اجازه بدید من برنامه‌های کاریمو نگاه بکنم و مسلماً فکر نمی‌کنم حالا 2 روز پشت سر هم باشه، ولی خوبیش اینه که من هر هفته کلی از این اخبار میمونه. شاید یه برنامه رو بذاریم برای صحبت‌ها و کم عکس اینا کمتر، یکی دیگه بذاریم که من قشنگ بتونم تمام این عکس‌ها توضیح بدم، اونجوری باشه کار من کمتر میشه. یعنی من نباید برای 2 تا برنامه میکنم، همین کارهایی که میکنم میتونیم در 2 برنامه اجراش کنیم. اجازه بدید در طول هفته با شما تماس بگیرم، تقویم کاریمو نگاه کنم، امیدوارم بتونیم بین الان تا نوامبر این کارو با هم انجام بدیم. حتما با کمال میل. زحمت اصلی بر دوش شماست. من به قول معروف میشینم اینجا فقط از شما میپرسم. من از شما سپاسگزارم که وقتتون رو میگذارید و همه ما همونطور که شما فرمودید همه ما مطلب اصلیمون، هدف اصلیمون ایرانه. اگر برای ایران نباشه که چه انگیزه‌ای هست که آدم
از زندگیش، از وقتش، از کارهایی که ممکنه انجام بده و به نفع خودش باشه بگذره و برای یک هدف بزرگتر که اون هم ایران هست. و امیدوارم که در ماهای آینده ما بتونیم یک شرایطی رو داشته باشیم که هر چه زودتر به یک ایران آزاد برسیم. سپاس از شما جناب فروتن. منم از شما سپاسگزارم. نکته آخر این که عزیزانی که نتونستن یک شنبه گذشته وبینار ماشین مبارزه SOS ایران ببینن، در سایت اینستاگرامی، یوتیوب، تلگرام، فیسبوک SOS ایران اون برنامه هست. وبینار بسیار خوبی بود. برای اولین بار ما پروژه آزادی ایران برای تشکیل آلترناتیو رو معرفی کردیم که از یک طریق دیگه و سیستماتیک هر کسی که فکر میکنه برای ایران میخواد کاری بکنه بیاد بخشای مختلف رو بگیره، این ماشین آماده باشه که اون شورای هماهنگی که به زودی امیدواریم از یک طریقی پیش بیاد این ماشین زیرش آماده باشه. خوشحال خواهم شد دوستان نگاه بکنن، داوطلبی بکنن و یا نظر بدن، نقد بدن. بازم از شما سپاسگزارم که هفته پیشم در رابطه با این صحبت کردیم. خواهش میکنم حتما من لینک برنامه رو اگر مطلبی هست در این مورد برای من بفرستید، در همین قسمت توضیحات این لینک یوتیوبی قرار میدم، اضافه بر این که اون برنامه‌ای رو هم که وبیناری که بوده اگر لینکی جای پخش هست برای من بفرستید که من حتما هم در روی سایت هم روی در قسمت توضیحات خواهم گذاشت. با سپاس از شما و برنامه و کانال شما. سپاس از شما و به امید پیروزی نور بر تاریکی تا برنامه آینده. حالا امیدوارم که هر چه زودتر باز هم در خدمت شما باشیم. و همچنین پاینده ایران. پاینده ایران.